سلام و درود، امیدوارم که حال یکایک شما عزیزان خوب باشه و ایام به کام باشه. توی این ویدیو قراره یک کانتداون به این لودینگمون اضافه کنیم. این لودینگ ما رو توی جلسه قبل با هم ساختیم، میتونید برید ویدیو قبلی رو مشاهده کنید که چطوری ساخته میشه بعد از این ویدیو. و الان قراره یک کانتداون یا استاپ واچ یا هر چیزی که شما ازش رو بذارید اضافه کنیم بهش که اعداد رو از هر عددی که دلمون میخواد شروع کنه کم شدن تا اون عددی که مد نظرمون هست برسه. خب برای این کار نیاز داریم چیکار کنیم؟ نیاز داریم که همین الان ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید، چون ما به صورت روزانه به انیمیشن و موشن گرافیک میسازیم و منتشر میکنیم که اینجوری میتونید به ما قوت قلب بدین و آموزش‌های خیلی خفنی براتون منتشر کنیم در آینده. خب برای شروع من میام یک تکست ایجاد میکنم، اینجا مینویسم مثلا عدد 50. خب و اینتر رو میزنم. نکته، من از این فونت اصلا خوشم نمیاد. بذار یکم بیارم میشیم برتر که ببینینش. فونتشو ترجیح میدم روی فونت مورد علاقه خودم باشه. مثلا الان برای اعداد مثلا من ایمپکت رو بیشتر میپسندم. انکر پوینتش این گوشه است. انکر پوینت هم باید درست کنیم دیگه. میام من به جای اینکه با دست یه صد بشینم این ور اون ور کنم، افکت موشن تو رو میارم، یکم کوچولوترش میکنم. این یکم جاش اصلا بده. بیا بیرون آقا، بیا بیرون، اینجا باش مثلا. خب افکت موشن تو رو میارم، میگم آقا این بیفته این وسط. خب دقیقاً انکر پوینتش. و افکت موشن تو رو فعلا کاری ندارم، توی قسمت افکت کنترل باقی میمونم که اگه افکتی اضافه کردم بدونم. رنگش رو میخوام درست کنم. رنگش ترجیحاً اینه که بیام جلوتر، رنگ این رو از اینجا الهام بگیرم ولی یه مقداری تیره ترش کنم. تیره تر اینجا مثلا به نظر من خوبه. اینجا این رنگ. خب این رنگ رو که بهش اضافه کردم، الان دیگه نوبت اینه که یکم افکت بازی کنیم. بیایم افکت اسلایدر کنترل رو پیدا کنیم. قبل از هر چیزی من الاینش هم کنم تا یادم نرفته دوستان، دقیقاً وسط باشه که همه چیز تراز باشه. تراز بودن یکی از مهمترین ویژگی‌های ساخت موشن گرافیک، انیمیشن یا هر کاری که دارید به صورت گرافیکی انجام میدید. خب میام اینجا افکت اسلایدر کنترل رو سرچ میکنم، میگیرم میندازمش روی این. حالا که انداختمش روی این، توی قسمت همین عدد من یک قسمتی اضافه شده به اسم اسلایدر. خب تکست رو باز میکنم اینجا و افکت رو هم باز میکنم. ببینید افکت رو باز میکنم. تکست رو که باز کردم، اینجا زیر مجموعه تکست یک سورس تکست دارید. برای اینکه به قسمت اکسپرشن هاش دسترسی پیدا کنیم، چون یک تیکه کوچیکی باید کد بزنیم که این کد نویسی رو به صورت اصولی و با مبانی کاملش در آینده بسیار نزدیک، یعنی شاید در حد یک هفته 10 روز آینده شروع کنیم با هم دیگه، میایم یک آلت رو نگه میداریم و اینجا یک کلیک میکنیم. بعد از اینکه این کلیک رو انجام دادیم، خب چیکار میکنیم؟ میایم که میگیم آقا فعلا کاری نداشته باش، تو فقط میخواستم قسمت اکسپرشن برای من ایجاد شه. چرا؟ چون میخواستم این رو بگیرم، خب بگم شما وصل شو به اسلایدر من. وقتی که اینو نوشتم، یک قطعه کد اینجا اضافه میشه برای من. خب ولی من این کد برام کافی نیست و باید کمی ادامهش بدم. اینی که من مینویسم رو شما مینویسید، ولیو رو اضافه میکنید. ببخشید ولیو. خب ولیو رو که اضافه کردید، دوباره یه نقطه دیگه میذارید. اول نقطه میذارید، بعد ولیو رو اضافه میکنید، یه نقطه دیگه میذارید. بعدش میزنم تو فیکست. ببینید فیکس اینجا هستش، نیاز نیست همه رو خودتون بنویسید. خب و پرانتزی که جلوش باز هست رو داخلش یک صفر می‌نویسیم و خارج میشیم از این مسئله. این صفر اینجا اضافه شد. خب حالا بیام ببینیم می‌خوایم چیکار کنیم. الان من بیام چیکار کنم؟ ببخشید اینو چرا بستم مثلا. خب میام اینجا توی همین اسلایدرم، یا از اینجا یا از اینجا فرقی نمیکنه، میگم که آقا اینجا اسلایدر من عدد چند رو نشون بده؟ عدد هر چی که دلم بخواد. مثلا آقا میگم عدد 99 رو نشون بده. خب اوکی، 99 که نشون داد، یکی فریم براش میسازم. میام تو آخر ماجرا، میگم آقا وقتی رسید به این آخر کار، بیا چیکار کن؟ بیا صفر شو. خب حالا که این داره صفر میشه، ببینید توی همین عددهای تک رقمی جاش عوض شد. ببینید وقتی از 10 شد 9، ببینید که جاش عوض شد. خب چیکار باید کنم؟ میام میگم که آقا توی اینجا، خب توی همین یه تیکه پوزیشنش، خب
پوزیشنش همین جایی باشه که هست. خب یک دونه که میاد این ورتر، خب انکر پوینتش دوباره خب با استفاده از موشن تول بره وسط. خب و حالا بیاد کجا؟ بیاد الاینش کنم با چیز. بذارید من پیداش کنم. الاین رو من خدا رو شکر انقدر اینجا شلوغه، من همه چی گم میکنم هر ثانیه. خب حالا الاین شو. خب ببین از همه لحاظ الاین شو، یعنی تا اینجا خب ببینید همه چیز درسته. خب اینجا نباید چیز باشه. یکم بذارید من زوم کنم بچه‌ها. خب اصلا جای انکر پوینتش هم نمیخوام تغییر بدم، تغییرم دادم مهم نیست. خب ببینید این از اینجا تا اینجا باید تغییر کنه. ببینید به این سادگی. خب ببینید الان اعداد ما داره شمارندش کار میکنه وقتی پلی میکنیم و همزمان با لودینگ منه و لودینگ که به پایان میرسه اعدادم به 0 میرسن و دوباره حالا این نرم افزار مجددا از اول شروع میکنه. امیدوارم که از آموزشش لذت برده باشید. اینو میتونید روی ویدیوهاتون قرار بدید و هر ادیتی که دارید، هر چیزی که میخواید یک لودینگ بسازید با اسلایدر یا کانتداون استفاده کنید ازش. ممنون میشم که این ویدیو رو لایک کنید اگه لذت بردید. سوالی هم دارید توی قسمت کامنت ها بپرسید. تا درودی دیگر، بدرود دوستان جان.